این مرد کاری کرد که حتی در تخیلاتمون هم نمیتونیم بهش فکر کنیم. چطوری ممکنه یک نفر هم دکتر باشه، هم خلبان و هم وکیل؟ باید بگم هیچ کاری غیر ممکن نیست، ولی من بودم به این آدم شک میکردم. با ما همراه باشین تا بفهمین ماجرا چیه. انسان‌های عجیب و غریب توی دنیا کم نیستن، ولی مورد امروز واقعا نوبره. مردی که به معنای واقعی یک نابغه است، اما نه اون چیزی که شما توی ذهنتون تصور میکنین. استیون اسپیلبرگ، کارگردان مشهور آمریکایی، سال 2002 فیلمی ساخت که توجه خیلی‌ها رو به خودش جلب کرد. نام فیلم اگه میتونی منو بگیر بود و لئوناردو دیکاپریو جوان حسابی در اون خوش درخشید. این فیلم بر اساس واقعیت ساخته شده، واقعیت‌های زندگی مردی که نابغه بود. اگه میخوای بدونی ماجرا از چه قراره، ادامه ویدیو رو از دست نده. فرانک ابیگنیل جونیور پسری خانواده‌دار و خوشتیپ بود که در سال 1948 میلادی در نیویورک به دنیا آمد. پدر و مادرش آرزوهای زیادی برای پسر بیش‌فعالشون داشتن. اونا همه چیز رو براش مهیا می‌کردن و محیطی رویایی در خونه براش فراهم بود. اما آرزوها همیشه تحقق پیدا نمی‌کنن. فرانک هم عاشق پدر و مادرش بود و اونا رو به شدت دوست داشت. پدر و مادری که هیچ مدلی برای پسرشون کم نذاشتن. در حوالی 15 سالگی فرانک باید کالج مورد علاقه‌شو انتخاب میکرد، ولی انتخاب او چیز دیگه ای بود. پدرش میخواست پسری مسئولیت پذیر بار بیاره، به همین خاطر کارت اعتباریش رو به فرانک داد تا لوازم ماشین بخره. اما فکر میکنین فرانک چی کار کرد؟ شاید حتی تصورش هم براتون سخت باشه، ولی اون با همکاری کارگر پمپ بنزین تمام صورت حساب‌ها رو مثل آب خوردن جعل کرد و پولشو زد به جیب. این اولین قدم در دنیای خلافکاری فرانک بود. فرانک خیلی خوب جواب اعتماد پدرش رو داده بود. آقای پدر زمانی فهمید چه رکبی خورده که یک صورت حساب چند هزار دلاری برای کارت اعتباریش به دستش رسید. اما دیگه خیلی دیر شده بود. اما پیچ و خم‌های زندگی فرانک بیشتر از این حرفا بود. پدر و مادر فرانک به مشکل خوردن و رابطه‌شون تیره و تار شد. ظاهراً هیچ راه حلی کارساز نبود به جز طلاق. اونا تصمیم به جدایی گرفتن، اما فرانک از همه جا بیخبر بود. اون وقتی فهمید قضیه از چه قراره که از مدرسه به دادگاه فراخوانده شده بود. اون باید بین پدر و مادر یکی رو برای سرپرستی انتخاب میکرد و این برای فرانک سخت‌ترین کار دنیا بود. اون به هیچ وجه نمیتونست همچین انتخابی بکنه و همین خاطر با چشمای اشک‌آلود از دادگاه فرار کرد. اون به منهتن رفت و زندگی سخت و پرفراز و نشیبش از همینجا شروع شد. دیگه پدر و مادری بالای سرش نبود که هزینه‌هاشو بدن. اون فوراً به دنبال کار گشت تا بتونه به زندگیش ادامه بده. ولی کو کار پردرآمد. نهایتاً برای هر ساعت کار بهش $2 میدادن. با این پول فقط میتونه زنده بمونه. همین. کاری با دستمزد بهتر گیرش نمی اومد. چرا؟ چون هم ترک تحصیل کرده بود و هم سن پایینی داشت. پس کلاهبرداری بعدیش رو استارت زد. اون گواهینامه رانندگیش رو دستکاری کرد تا سنش رو 10 سال بالاتر ببره. آخه تیپ و هیکلش هم از سن و سالش بالاتر میزد. قد بلند و موهای جوگندمی باعث شده بود هیچ کس به تقلبش شک نکنه. وقتی استخدام شد رفت توی کار جعل چک. نحوه کارش اینجوری بود که حساب بانکی باز میکرد و بی حساب و کتاب چک میکشید و بعدش ناپدید میشد. اما اینها ارقام بالایی براش به همراه نداشت. اون فردی واقعا جاه طلب بود. در ماجراجویی جدیدش تصمیم گرفت خودشو به عنوان یک خلبان جا بزنه. به این شکل هویت یک خلبان شرکت پان امریکن رو جعل کرد. اون از کودکی عاشق خلبانی بود و حالا با تقلب خلبان شده بود. ممکنه بپرسین چرا خلبان؟ چون درآمدش در برابر کارگری خیلی بهتر بود و مهمتر از اون اعتبار این شغل بود، چیزی که فرانک خیلی بهش نیاز داشت. خودش در این باره میگه من میتونستم به هر هتل، بانک و یا شرکتی که دوست داشتم قدم بذارم و چک بکشم، چک پشت چک، چون خلبان‌ها مردانی هستن که مورد تحسین قرار میگیرن
و به اونها اعتماد میشه. هیچ کس از یک خلبان انتظار نداره که چک بی محل بکشه و از این راه کلاهبرداری کنه. برای خلبانی فرانک به لباس خلبانی نیاز داشت و همین خاطر با شرکت پان امریکن تماس گرفت و گفت خلبانیه که یونیفرمشو گم کرده. اونا هم براش یک دست لباس جدید فرستادن. زمانی که خلبان بود علاوه بر کشیدن چک‌های بی محل به سفرهای هوایی رایگان هم میرفت. اون تقریبا کل دنیا رو به صورت هوایی دور زد. اگه فکر میکنین فرانک فقط همین مورد جعل هویت رو انجام داد، باید بگم سخت در اشتباهین. اگه میخوای بدونی کافیه چنل پازل رو سابسکرایب کنی و لایک و کامنت هم فراموش نکنی. اوج فاجعه جایی بود که اون خودش رو به عنوان یک پزشک جا زد. این خیلی خطرناک بود چون مستقیما با جان مردم سر و کار داشت. قضیه به این صورت بود که وقتی فرم اجاره خونش رو پر میکرد، در عنوان شغلش نوشت متخصص اطفال. در همون ساختمون یک متخصص اطفال دیگه هم بود و چون فکر میکرد فرانک همکارشه، اونو با خودش به بیمارستان محلی میبرد. فرانک هر چند شیاد و کلاهبردار بود اما قاتل نبود و زمانی که در بیمارستان بود وقتش رو در کتابخونه سپری میکرد تا حداقل جون کسی به خطر نیفته. بعدش هم خیلی توی اون خونه موندگار نشد و از اون منطقه رفت. اما آقای ابگنیل باز هم نقش عوض کرد و این بار شد وکیل. در اون دوره حتی آزمون وکالت هم داد و دود از سرتون بلند میشه اگه بفهمین که در این آزمون قبول هم شد. این هم عجیب بود و هم خارق‌العاده. آخه فرانک فقط تا دهم دبیرستان درس خونده بود. او همه این جعل هویت‌ها رو در مدت 5 سال انجام داده بود. بیران نیست اگه بگیم فرانک مرد هزار چهره بود. خودش میگه من در این مدت 2.5 میلیون دلار به جیب زدم و مایل ها به صورت مجانی سفر کردم. این اقدامات مجرمانه باعث شد که FBI فرانک رو تحت تعقیب قرار بده. حدوداً 20 ساله بود که برای استراحت به فرانسه رفت. اما یک روز که برای خرید مواد غذایی به فروشگاهی در مونپولیه رفته بود، لو رفت. چطوری؟ در ادامه ویدیو همراه ما باشین تا براتون بگیم. اینجاست که شاعر میگه بسوزه پدر عشق. معشوقه قبلیش که مهماندار هواپیما بود، وقتی فهمید اون تحت تعقیبه به پلیس گزارش داد و مرد هزار چهره دستگیر شد. وقتی پلیس فرانسه دستگیرش کرد، از FBI گرفته تا پلیس سوئد درخواست دادن که فرانک به کشورشون تحویل داده بشه تا به سزای اعمالش برسه. دولت فرانسه اونو به 1 سال زندان محکوم کرد، اونم در بدترین زندان یعنی پریگنان. ولی بعد از 6 ماه فرانک به سوئد تحویل داده شد. فرانک 6 ماه هم در این کشور زندانی بود و سوئد اونو به آمریکا تحویل داد. دولت آمریکا براش 12 سال حبس برید. اما این پایان ماجرا نبود. وقتی 5 سال از حبسش رو گذرونده بود، FBI بهش یک پیشنهاد جالب داد. اونا گفتن میتونه آزادیش رو به دست بیاره به شرط اینکه تا ابد به FBI در شناسایی چک‌های تقلبی کمک کنه و اونم قبول کرد. وقتی آزاد شد با یک بانک مذاکره کرد تا بشه مشاور امنیتی اون بانک. جالبتر این که تمام 2.5 میلیون دلاری که دزدیده بود رو برگردون، با اینکه میتونست بر نگردونه. فرانک الان مشاور امنیتی بیش از 14,000 مؤسسه مالی در سراسر آمریکاست و زندگیش به کلی عوض شده. اون گفته تمام سرمایه‌اش همسر و 3 تا پسرشه. اینکه یک فرد بتونه از عمق فاجعه به همچین موفقیتی برسه کار هر کسی نیست.